در طول 3 سال ریاست رئیسی جلاد، سیاست‌های اقتصادی کابینش به گونه‌ای بود که گروه‌های کم درآمد جامعه که شامل اقشار محروم هستند، بیشترین فشار اقتصادی و معیشتی رو تجربه کردند. این وضعیت رو میشه در تورم مواد غذایی اساسی مشاهده کرد. از زمان آغاز به کار دولت 13 یعنی همون رئیسی معدوم، قیمت هایی که بر اساس داده های رسمی مرکز آمار رژیم استخراج شدن نشون میدن از شهریور 1400 تا پایان بهمن 1402 قیمت اقلام اساسی که نیاز روزانه مردم رو تشکیل میدن نه تنها کاهش نداشتن، بلکه با افزایش حداقل 125% مواجه بودند. اخیراً مرکز آمار رژیم در تازه ترین گزارش خودش خبر از روند صعودی نرخ تورم نقطه به نقطه در سومین ماه متوالی داده و نوشته شاخص قیمت در 12 ماه منتهی به ماه جاری نسبت به دوره مشابه سال قبل 35.5% افزایش داشته. بنا به اعتراف رسانه‌های حکومتی در تیر ماه 1403 تورم نقطه به نقطه خانوارهای کشور 32.2% بوده، یعنی خانوارهای کشور به طور میانگین 32.2% بیشتر از تیر ماه 1402 برای خرید یک مجموعه کالا و خدمات یکسان هزینه کردند. تورم نقطه به نقطه تیر ماه 1403 در مقایسه با ماه قبلش 0.3% افزایش داشته. در میان گروه های مختلف کالا و خدمات، گروه میوه و خشکبار با افزایش قیمت 4.5% در تیر ماه بیشترین افزایش رو به ثبت رسوند. گروه قند، شکر و شیرینی ها نیز با تورم 3.5% خودش در جایگاه دوم قرار گرفت. بهداشت و درمان و گروه مسکن، آب، برق و گاز نیز که از اهمیت زیادی برخوردارند، در این ماه جایگاه 3 و 4 تورم ماهانه رو داشتند. همین حالا افزایش تورم اقلام اساسی و خوراکی زندگی مردم به ویژه اقشار کم درآمد رو به شدت تحت تاثیر قرار داده و باعث سیاه روزی اونها شده. در حالی که برخی حاکمان کشور زندگی های لاکچری و مرفهی دارند، بسیاری از اقشار جامعه با مشکلات اقتصادی و معیشتی دست و پنجه نرم می کنند. این نابرابری ها، تبعیض ها و تورم بالای 50% بی تردید در آینده نزدیک به اعتراض و قیام و شورش تبدیل خواهد شد.